بچه خواهرمو میخواد بکشه، عمومو میخواد بکشه، گفته 10 نفر بیام بیرون میکشم، اسلحه دارم، منم چی دارم، فقط قصاص، اگر میشه فقط قصاص. فکر کن یه عصر پاییزی داری یه چرت ناز میزنی که یکی دستشو میذاره رو زنگ خونه و بر نمیداره. از پنجره دختر 7-10 ساله رو میبینی که بدون کفش تو کوچه میدوه، زنگ همه رو میزنه. از در میزنی بیرون تا دخلشو بیاری و ادبش کنی، چنگ میزنی از پشت لباسشو میگیری که نفس زنون یه چیزی بهت میگه که بریم ببینیم. سلام به همه شما دوستان خوبم که به کانال کارگاه اسمیت اومدین تا یه پرونده فجیع و خونبار دیگر رو با من همراه باشین. خیلی تشکر میکنم بابت کامنت های دلگرم کنندتون و ممنون که تصمیم دارین لایک و سابسکرایب کنین کانال رو. پس لطفا زنگوله رو هم بزنین تا از ویدیوهای جدیدمون با خبر بشین. نظرتون چیه که امروز برگردیم به تهران 1386 رو ببینیم اوایل مهر ماهش کی آسمون رو رنگ خون زد؟ بریم یه نگاهی بندازیم. من الان مقابل دادگاه کیفری استان تهران هستم و قرار گزارش دادگاه مرد میانسالی رو تهیه کنم که تحت تاثیر مواد مخدر از نوع شیشه مرتکب جنایتی شده. این مرد بعد از اینکه دستگیر شده مدعی شده که به خاطر مصرف مشروبات الکلی است ناخواسته مرتکب جنایت شده و امروز قراره در مقابل 5 قاضی دادگاه کیفری استان تهران مورد محاکمه قرار بگیره. همینطوره؟ شما شیشه هم مصرف می‌کردی؟ همه این بلا رو شیشه آورد مثلا. من هرچی بود سر این مواد شیشه لعنتی بود که به سرم اومد. چند سال بود؟ من زیاد نبود، 1 سال شاید نشد. 1 سال من مواد که شیشه کشیدم. رابطت با همسر چجوری بود؟ سابقه دعوا هم داشتی؟ قبل از مواد کشیدن نه، اختلافش سر شیشه بود، سر کشیدن شیشه. اون ناراحت بود؟ اون ناراحت بود. یه موقعی من دید نمیدونم سر شیشه بدتر شد. اکبر که 40 سال داره و اصالتا اهل ساوه است، با همسر 35 سالش اکرم سالها تو تهران زندگی میکردن و 2 تا بچه داشتن، یه پسر 11 ساله و یه دختر 10 ساله. 3 سال قبل از اتفاقی که میخوام براتون تعریف کنم اونا از تهران یه مدت میرن شهریار زندگی میکنن و بعد از مدت کمی باز از اونجا هم جمع میکنن و میرن یه شهر دیگه و فقط 40-45 روزی بوده که دوباره به تهران برگشته بودن و توی شهرک صادقیه زندگی میکردن که همه چیز به هم میریزه. اکبر خیلی وقت بود که اهل مصرف مواد مخدر و مشروبات بوده. چند سالی هم درگیر کراک و اونطور که خودش میگه حدوداً 1 سالی هم بوده که شیشه مصرف میکرده که این جنایت هولناک اتفاق میفته. عصر روز شنبه 7 مهر سال 86 ساعت حدوداً 4 بوده که سر و صدای داد و فریاد یه زن و شوهر بعد از اون زجرهای ترسناکی که توی یکی از کوچه های خیابون محمودی همسایه ها رو نگران کرده بود. یه دختر 10 ساله پریشون و هراسون از خونهشون میدوه بیرون و زنگ در همسایه ها رو میزنه و ازشون برای نجات جون مادرش کمک میخواد. از شدت ترس بریده حرف میزد و به همسایه میگفت پدرش به جون مادرش افتاده و میخواد اونو بکشه. چندتایی از همسایه ها دنبال سر دختر بچه میرن دم خونه همسایه‌ای که تازه اسباب کشی کرده اونجا که یهو اکبر با لباسهای خونی از خونه میزنه بیرون و میخواد فرار کنه که تو حلقه همسایه‌ها گیر میفته و اهالی محل مانعش میشن و سری میرن توی خونه و جنازه خونین اکرم رو توی آشپزخونه پیدا میکنن و زنگ میزنن 110. اول مامورای واحد انتظامی کلانتری 153 عازم محل میشن و اکبر رو دستگیر میکنن و بعدم یه تیم از کارگاهان اداره 110 پلیس آگاهی و بازپرس شهریاری به محل حادثه میان و تحقیقات جنایی رو شروع میکنن. متهم است به مباشرت در قتل عمدی با وارد کردن ضربات متعدد چاقو و حمل و نگهداری مشروبات الکلی و آلات قمار در تاریخ 7/7/86 در شهرستان تهران مرتکب قتل گردیده و با توجه به شکایت اولیای دم در پرونده استنادی و تقاضای قصاص از طرف آنها و اقرار و اعتراف متهم و بازسازی صحنه از سوی متهم، نظریات پزشکی قانونی در مراحل متعدد در خصوص علت تامه فوت و همچنین سلامت روانی متهم، بزهکاری نامبرده محرز و مسلم. اتهام شما دایر به قتل عمدی بنا به کیفرخواست با ضربات متعدد چاقو برای شما تفهیم میشه. چی میگید؟ قبول دارید؟ بله. مختصری از اتفاقی که افتاد رو توضیح بدید. بعد اینکه از دکتر آوردنم
4 تا صبح قرص میخوردم، 4 تا ظهر قرص میخوردم، 4 تا هم شب قرص میخوردم. من همون روزی که ظهر از خواب بیدار شدم دنبال قرصام میگه. از همین دختر من پرسیدم قرصام کجاست؟ گفت من نمیدونم قرصات کجاست. من تنها ظلمی که کردم به خودم کردم، به دیگران ظلم نکردم. من خودم رو سوزوندم. حالا چه گوشه زندان بمونم، چه پای چوبه دار برم، خدا رو گواه میگیرم بالای چوبه دار برام خیلی بهتره. طبق تحقیقات معلوم میشه که اکبر 4 ضربه چاقو به همسرش زده، 2 تا ضربه اصابتی به پهلوش و 2 تا ضربه تدافعی به دستاش که مشخص میکنه اکرم قصد دفاع از خودشو داشته و چاقو به دستاش برخورد کرده. پزشک قانونی حاضر در صحنه جرم علت مرگ رو پارگی رگای حیاتی و خونریزی شدید تشخیص میده. تمامی شواهد گواه بر اینه که اکبر تنها متهم این جنایت. این پلیس اونو به دادار آگاهی میبره و اکبر توی شعبه 7 دادسرای جنایی تو جلسه بازپرسی جنایتش رو توضیح میده و میگه انگیزش سوء ظن بوده. اون ادعا میکنه بعضی شبا اکرم یواشکی بهش قرص خواب آور میداده و اونم از 10 شب تا 5 بعد از ظهر فرداش غرق یه خواب عمیق میشد و زنش توی این فرصت به کار غیر اخلاقیش میرسیده. اکبر میگه از سالها قبل به زنم شک داشتم و فکر میکردم که با یه مرد جوانی که خودم هم میشناختمش در ارتباطه و همین خاطر از تهران پا شدیم رفتیم شهریار. مدتی اونجا بودیم اما بازم بهش شک داشتم. خودش روابط پنهانیشو انکار میکرد ولی من بهش مشکوک بودم تا اینکه خونه رو جمع کردم و بردمشون قم و یه مدتی هم اونجا بودیم و حدوداً 45 روز پیش برگشتیم تهران که متوجه شدم زنم دوباره رابطه‌اش رو با اون جوون از سر گرفته. حتی 2 شب قبل با چشمای خودم اون جوون رو دیدم که از پنجره اتاق زنم بیرون پرید و منم نتونستم بگیرمش. همون شب با اکرم به شدت درگیر شدم و این جر و بحث لفظیمون ادامه داشت تا بعد از ظهر شنبه که بالاخره تصمیم خودم رو گرفتم. صداش زدم اومد تو آشپزخونه، حرف خیانتش رو پیش کشیدم. دوباره دعوامون بالا گرفت، گفت بی‌دلیل شک میکنی و بازم شروع کرد اصرار به بیگناهیش. منم با کارت بهش حمله کردم و کشتمش. اکبر میگه اصلا پشیمون نیست، از قبل فکراشو کرده و به این نتیجه رسیده که راهی به جز کشتن اکرم وجود نداره. میگه چون بهش وابسته بودم و میدونستم که اگه طلاقش بدم دووم نمیارم و خودکشی میکنم، برای همین تصمیم گرفتم که بکشمش. در این پرونده متهم وقتی دستگیر شده و مورد بازجویی قرار گرفته ادعا کرده که به خاطر مسائل ناموسی مرتکب قتل شده. متاسفانه تو این چند سالی که من کار کردم خیلی اینجور پرونده ها زیاد بودن. متهم وقتی یه جرمی رو مرتکب میشدن، وقتی دستگیر میشدن، برای اینکه اون کار خودشون رو توجیه کنن، اون جرم خودشون رو توجیه کنن و بخوان خودشون رو بیگناه جلوه بدن، مدعی میشن که به خاطر مسائل ناموسی مرتکب جنایت شدن. تحقیقات بازپرس شهریاری ثابت کرد که ادعای اکبر در مورد روابط پنهانی زنش صحت نداره به 2 دلیل. اول اینکه اون پسر جوونی که اکبر ادعا می‌کرد زنش توی 45 روز گذشته که اومده تهران باش رابطه داره، اصلا 6 ماه بود که تو زندان بود. و دلیل دومی که به ادعاش مهر باطل زد شکایتی بود که قبلا علیه یکی از اقوام اکرم مطرح کرده بود. طبق تحقیقات وقتی اکبر با زن و بچهش توی قم زندگی میکرده، علیه یکی از اقوام زنش شکایت کرده و مدعی شده که این آدم از خیانت و روابط پنهانی اکرم اطلاع داره. اما تو بررسی ها معلوم میشه که اون شکایت راهی به جایی نبرده و واهی بودن ادعای اکبر ثابت شده. اکبر که توی بازداشت میفهمه ادعای خیانت زنش اثبات نشده، حرفاشو عوض میکنه و حالا دیگه توی جلسه دادگاه فقط روی شیشه کشیدن و توهم بعد از شیشه مانور میده تا راهی پیدا کنه برای فرار از مجازات. دختر 10 سالشون که همسایه ها رو خبر کرد و اکبر حسابی ازش شاکیه، توی اولین بازجویی‌ها اعتراف میکنه که باباش به خاطر مصرف مواد مخدر مخصوصا شیشه همیشه دچار توهم بوده و هر چند وقت یه بار به مامانش اتهامایی میزده. در مورد روز حادثه میگه روز شنبه پدرش ساعت 1 بعد از ظهر از خواب بیدار شد و یه خورده با مامانش دعوا کرده، بعدش هم رفته تو آشپزخونه و مادرش رو صدا زده و 5 دقیقه بعد از جر و بحث شروع کرده به چاقو زدن. یه دیگه از حرفای این دختر رو توی دادگاه بشنوین وقتی میگه بین از کل شهرهایی که گشتیم بپرسین و ببینین چطور زنی بود. مادر جوونمو کشته. برین از کل شهرهایی که گشتیم بپرسین چطور زنی بود. خب چرا گفته؟ قبلا سابقه ای هم داشتید؟ بله. سابقه کیفری؟ بله.
چه مواردی چی بوده؟ مواد فقط از اینجا من چیزای دیگه میبینم. بچه بودم دیگه، اون زمان بچگی. سرقت، شروع به سرقت، تهیه مشروب، حمل و نگهداری مواد مخدر. مواد میکشیدم، اینجوری بودم. هیئت پزشکی قانونی از نظر روحی روانی شما رو مورد معاینه قرار دادن و سلامت شما تایید شده. من اگر در سلامت بودم، هیچکی در سلامت بودن این کارو نمیکنه. اکبر توی دادگاه تقاضا میکنه که حکم اعدامش رو صادر کنن، چون میگه دیگه نمیخواد زنده باشه. اما دادگاه برای اعلام حکم قصاص دچار مشکل میشه. بین اولیای دم اختلاف وجود داره. برادر اکرم و بقیه قصاص میخوان، اما پدر پیر و داغدارش از تقاضای قصاص میترسه و فکر میکنه که حالا که پاش لب گوره مرگ کسی رو طلب نکنه و نگرانه که آخر عمری این کارشون رو جهنمی کنه. یکی از وظایف دادگاه این هست که در اصلاح ذات البین سعی و تلاش خودش رو داشته باشه. به همین منظور به اولیای دم محترم قبل از اینکه خواستشون رو بشنویم توصیه میکنیم اگر چنانچه براشون امکان پذیر هست اعلام گذشت بکنه. این عقلش نمیکشه، میگه من پیرمرد شدم بعدا میام جهنم. خدای نکرده کسی زائل باشه، عقلش عقل نداشته باشه، این رو باید تشریف می‌بردید قبلا از طریق دادستانی حکم حجر برای ایشون میگرفتید، بگید آقا ایشون نمیتونه خودش فکر کنه، ایشون که خیلی خوب صحبت میکنه، این تصمیمی که ایشون گرفته از روی عقل و اختیار گرفته و شاید میخواد گذشت بکنه، از حق خودش میخواد گذشت بکنه. این که حالا شما از نظر احساسی یک مطلبی رو میفرمایید و بحثش جدا، شما یک نوع احساساتی برخوردار هستید، اینها هم فکر خودشون رو کردن اومدن صحبت میکنن، حقشونه، میخوان قصاص بخوان، نمیخوان. هیچ کسی عزیز خودشو نمیکشه. من به خودم ظلم کردم، به اینا ظلم نکردم. چه پای چوبه دار برم، خدا رو گواه میگیرم، بالای چوبه دار برام خیلی بهتره تا زنده بمون. از کارگاه اسمیتی این پرونده دردناکم تموم شد. ممنون که منو تا پایان همراهی کردین. اگه نظری دارین در مورد این پرونده یا در مورد توهمات بعد از شیشه چیزی شنیدین و تجربه‌ای دارین برام کامنت کنین تا بقیه در موردش صحبت کنیم. ممنون که لایک و سابسکرایب رو فراموش نمی‌کنین. پس تا برنامه بعد یه پرونده جنجالی دیگه به خدای بزرگ میسپارمتون. خدا نگهدار.